ما به شما نیومدیم موری بگیره ماشین رو واسش کار بریم. الان هم اگه شک داری معامله نکن. تا دو بیشتر وقت نداریم راه انداز. تو جریان رو شناشه باتون این در بیرون نمیزنی؟ شروع کرد. کدوم جریان؟ گرچه خودش رو میزنه به نفر بیفتن. ای بابا مشکل چیه؟ خب حلش کنیم دیگه. هر کشی نداره که. مشکلی نه این خانم نه زندونیه نه عامله. میگفته دیده شده. در شاکارتا تو دیسکو بودی الان چجوری شرمای تویی؟ کی دیده؟ کیوان آمان من ای حال خراب در برد. خراب چه ارجعیه؟ ندم یه جای خط بندازن ها. خط بابا سگ سالی دیوی کنتور تو کی که بخوای این گوی کیوان آقا گوی ما کنیستان آقا زرختی حموز بیل پخت دور اونجا تک اینا معامله کن نیستن. آخ بابا تو که اصلی باید ثابت کن. اگه راضی میشی نه خبری تن خوار مادر زن خودتو ببینه باشه. تنه تو سر بده مردم دهنتو بفهم سرت بچی رو تنت اضافی کرد. بیزی که هستی زر بزن بابا دکوری برم یه جا دادم تا دو ماله فنیست رو کردنی هستش بهت میگم مالش هستم میرم میتونه خدا شما کدامی علامت شما مگه مرتضار نمیشه؟ میرم چه بشتن خب مگه اون تلفن نداره یه زنگ بهش بزن. خاموشه اصلا ما مگه شما رو میشناختیم که اینجوری داره قشقرق به پا میکنه. همین مرتضی ما رو به شما معرفی نکرد. خب اگه نکرده بود ما از کجا میدونستیم که امروز این ساعت باید اینجا باشیم؟ اگه الان اینجا اتفاق بیفته واسه ما سنگین تمام میشه. نه شما ما آدم دولتیم داریم تو این لباس خلاف میکنیم. نه شما من کاری به این شعر و برا ندارم فقط میخوام اینو حامله هست یا نه. جون بکن بیچونه من بچم گیر پولش نبودم یه دقیقه هم اینجا با نمیستم. نه بابا بازش کن باشه ببینید بازش کن با کمت میگم. خدا یه دقیقه غلاف کن عمو بی دقیقه من تو دارم عمو بیا یه دقیقه آروم باش بیا اینجا عمو چی هم مرتضی خبری شده؟ نه عمو جان مادرم من یارو رو وقتی توی دیسکو دیدم شکمش رو دقیق ندیدم. همه چی؟ پشت میز بار بود میزون ندیدمش. دست گرفتی من الان برم اون تو حامله باشی چه گویی قراره بخورم من؟ دست چی همون؟ حالا میگی چی؟ میگم تو که داری شکمش رو نگاه میندازی کتفش هم میدیدی بزن. پولش رو دادم که هر جاشو خواستم بایستم نگاه کنم. آخر رو کتف چپش خاله مار داشت. چجوری نشسته میگم صورتش رو دیدم کتفشو. یه وری همین اگه تر زده باشه همه چی مالی دستا. تره چی همایت؟ شما مال خودت میتونی بکنی یه تخم مرغ بکوبی تو دیوار. اما اون شریکت که اون تو تمام زندگیشو این بیرون سپرده دست من نمیتونم چیزی رو مفاق. منم مفاق نیستم. اما اگه اینقدر اینا آدم دولت باشم راه به این طلایی سوخته هم ریدی تو اعتبارمون. قبول. اما این نباشن و مفر باشن چی؟ مرتضی. اما اگه من هرچی دارم میگم به خاطر خودت و اعتبارته. مثلا من خودم برم ببینم. میخواد بابا وایسا تو بری توی یه جوری گازت میگه رپ رو بریزه من. اما آروم باش. کجا رفتی؟ مردودم بود باشه من برم پایین این پیکی اومد. شما هم سری کارا اینا ردیف کنیم بدیم برن.
زدن